یک سال قبل در همین روز با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی شرکت وطنی سیوما به فعالیت خود آغاز کرد. این کارخانه با معاصرترین تجهیزات استحصالی ساخته شده در کشورهای پیشرفته اروپایی فعالیت کرده محصولات سطح و صفت بین المللی را پیشکش می نماید. مقصد اساسی این کارخانه نه تنها تامین نمودن اهالی کشور با آب آشامیدنی و نوشاکی های گوناگون بوده، بلکه همچنین صادرات آن به خارج از کشور نیز در نظر گرفته شده است. دوام یک سال شرکت سیوما در برابر فعالیت موفق تجاری همچنین در زمینه عهدهداری های اجتماعی خود سهمگذاری در رشد ورزش را یکی از وظیفه ها و رسالت های خود دانسته است. در همین راستا در برگزاری چهاربینی های ورزشی و پشتیبانی از رشته های ورزشی محبوب تاجیکان اقدامات مهم و مؤثر انجام داده است. این شرکت از جمله با توجه به محبوبیت رشته فوتبال برای رشد تیم های فوتبالی کشور تلاش دارد. در همین راستا همچنین بهار امسال شرکت سیوما در معرفی لالیگا یکی از دوست داشته ترین چمپیونات ها در تاجیکستان و معرفی مخلصان تاجیک به لالیگا هم سهم خود را گذاشته است. افزون بر این شرکت سیوما برای برگزاری مسابقه‌های گوناگون بین المللی از جمله رقابت‌های جودو که در کنار فوتبال نزد مردم تاجیک بسیار محبوب است کمک و مساعدت می‌نماید. این همه دستگیری‌های شرکت سیوما از عرصه ورزشی کشور تنها در سال یکم فعالیتش امکان پذیر شده است. تمنای آن را داریم که این شرکت وطنی باز هم بیشتر رشد و رونق یافته در برابر فعالیت موفق تجاری برای ترغیب تربیت جسمانی و ورزش که کفیل سلامتی جامعه می باشد سهم گذاشته در آینده سرمایه‌گذاری در عرصه ورزش هم منفعت اقتصادی کسب کند. زیرا در جهان معاصر در کشورهای پیشرفته ورزش هم به عرصه پردرآمد تبدیل شده، رابطه ورزش و تجارت متقابلا سودمند است.